سلام، امروز روز پنجمه که ما داریم راهمون رو ادامه میدیم. از این در و اینا باید بگذاریم، اینا برای حیوان هست که بیرون نرن. خب ما اومدیم ونتونه تو ایتالیا، ببینیم فرق ایتالیا چیه، زیبایی های منطقه آلپ، جنوب آلپ لذت ببریم. صدای خروس و چقدر این کوه ها قشنگه. خب چیز جالبی که توی ایتالیا ما پیدا کردیم این مال داروخونه است، اتوماته و توش انواع اقسام از فصایل پیشگیری تا ضد درد و چه میدونم تست HIV حتی همه چی هست. حالا ما میخوایم یه کمپرس سرد بخریم. 171 رو انتخاب کردیم. میزنیم یک کارتا با گوشی پرداخت میکنیم. دو تا بود کجاست گرفت رئیسه؟ مشکل این پداله ماونتن بایک اینه، هر کی که میخوره سوراخش میکنه. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. سلام، امیدوارم که هفته خوبی رو داشتید و الان یه آخر هفته خیلی مطلوبی رو دارین سپری میکنین. این ویدیو خیلی متفاوته از قبلی ها، نمیگم چه شکلی، به خاطر اینکه فکر میکنم ارزش دیدنش رو داره و برین ازش لذت ببرین، ولی علت تفاوتش این بود که تو این ویدیو خیلی دوچرخه سواری نمیبینین و یه علت خیلی مهم داره که فکر میکنم بهتره که نیلوفر در موردش توضیح بده. امیدوارم که تا الان از ویدیوها لذت برده باشین، ولی ویدیوی روز چهارم، یعنی میشه روز سوم دوچرخه سواری، خیلی همونجور که اسمش داشت میگفت کاملا خیلی سرد و سخت و بارونی بود اون روز، که باعث شد که من آخر روز یه فشاری توی زانوم حس کنم، یه درد خفیفی بود اون روز، ولی خب از اونجایی که من 2 روز بعدش رو 70 کیلومتر دوباره هر روز دوچرخه سواری کردم، باعث شد که این درد تبدیل بشه به یه دردی که نتونستم تحملش کنم. جایی رسید که نیلوفر اومد به من گفتش که من نمیتونم، یعنی صبح روزی بود که ما از آرنولد میخواستیم حرکت کنیم و متوجه شدیم که نمیشه. اصلا هم دوست نداشتم اون روز رو با قطار یا هر وسیله دیگه‌ای برم، به خاطر اینکه دوست داشتم با دوچرخه از مرز رد بشیم، یعنی از اتریش وارد ایتالیا بشیم، ولی خب متاسفانه نشد. سوار قطار شدیم و بعد 50 دقیقه 60 دقیقه رسیدیم به ونتونه و تو اون مسیر چقدر قبطه خوردیم به اون رودخانه آبی تالیامنتو، به اون کوههای آلپ، چه سرپایینی‌های قشنگی داشت. ولی امیدوارم که از ویدیو لذت ببرین. آره، خواستیم حالا توضیح بدیم که به خاطر چی اصلا ما یهو از یه شهری به یه شهر دیگه بپریدیم و ببینین و آخر هفته خوبی رو ادامه بدین. آره، مرسی. خب اومدیم بالاخره ایتالیا، جایی که تا حالا ندیده بودیم. ویلاهای قشنگی این شهر، اسمش ونتونه، از توابع اودینه. هیچی نمیدونم راجع به این شهر، دیتای خاصی ندارم، ولی قشنگ. الان درونم تعمیر کردم نشونتون دادم برای که فیلمکایی بگیرم. به قول فیروزپور خوشگل و ناز. حتی یه بار گفت خوشگل، یه بار گفت ناز. چه گل، چه نازی میدونم. منم خاطیشون گرم خوشگل و ناز. و داریم میرسیم به اونجا که ورودی شهر باشه. اینجا هم به نظر میاد از این باروها بوده باشه، قلعه حفاظتی، این گوشه های، یعنی یک دونه اینجاست، یه دونه اونجاست، بعد یه دونه روی دروازه است، یه دونه کنار دروازه است. دیگه خیلی داشای فیلم ها میشه دیگه. الان دارم تصور میکنم که سربازا اونجا بودن. الان ماهواره هست جاشون. یه بازی بود قدیما، جنگ‌های صلیبی، ترجمه‌اش هم کرده بودن زمان بچگی ما، اومده بود، خیلی باحال بود. من یادم اونجا میافتم اینجا. سرباز کماندار عرب. به نظر که دروازه شهر نمیاد. چرا؟ دیدی؟ چه دروازه هم؟
دروازه. برو اونجا درود بگو. البته باید بگم که ما از یکی از درهای فرعی شهر از روی خندق وارد شهر شدیم. شهر ساختار خیلی جالبی داره. 2 خیابون اصلی به شکل عمود تمام کوچه ها رو به ساختمون شهرداری میرسونن که نشانه‌هایی از هویت شهر رو تو خودش داره. روی برجک ساختمون شهرداری ساعت و بالای اون شیرای سن مارکو رو میبینیم که مربوط به حکومت پادشاهی ونیز حدود قرن 13 و 14 هستش. البته قدمت این شهرستان 2000 نفری برمیگرده به 500 سال قبل از میلاد مسیح. زمانی که امپراتوری روم باستان به اهمیت این منطقه محصور به کوههای آلپ پی میبره. این منطقه که فریولی نام داره در کنار رودخانه تالیامنتو قرار داره و قرار داشتنش روی مسیر باستانی جولی آگوستا اون رو تبدیل میکرده به دروازه ورود به بازارهای شمالی. یه داستان جالب و البته خاصی داره شهر که اون رو به یکی از نمادهای مقاومت مردم تبدیل میکنه. سال 1976 یه زلزله مهیب 56 ثانیه‌ای شهر رو تقریبا با خاک یکسان میکنه. فقط 11 سال بعد اینکه شهر به عنوان یک بنای تاریخی ملی ثبت شده بود. بعد اون 2 نهاد برای بازسازی وارد کار میشن. نهاد دولتی و نهاد مردمی. نهاد مردمی باور داشته که شهر باید مثل قبل با همون مواد قبلی بازسازی بشه، چون که هویت شهر رو وابسته به این میدونستن. ولی نهاد دولتی اعتقاد داشته که ساختار مدرن و جدیدی باید جای ساختمان‌های کهنه شهر رو بگیره. خلاصه دعوا بالا میگیره و در نهایت مردم با مقاومت شهر رو به کمک عکساشون مثل قبل بازسازی میکنن و اینجوری میشه که ونتونه تبدیل میشه به یک نماد مقاومت مردمی. با اینکه شهر خیلی خوب بازسازی شده ولی شما هنوز آثار اون زلزله رو تو جای جای شهر میبینید، مثل ترک‌هایی که روی کلیسای آندراس مقدس وجود داره. ولی تو نگاه اول هیچ وقت نمیتونید تشخیص بدین که این شهر یک بار حدود 50 سال پیش کاملا با خاک یکسان شده. در ادامه خیابون اصلی شهر، خیابون روما، شما میرسین به دروازه اصلی شهر که در زلزله سال 1976 تخریب نمیشه و همون ساختار قدیمی خودش رو حفظ کرده. الان میخوام درونی بزنم. با ای باک میرم سری بهتر. خب ببینید جالب اینجایه که اینا بعدن این دیوارا از قرون وسطا نمونده، اینجا همش تعمیر شده، اینجا خالی شده بوده، فرسوده شده بوده، بعد یه آجر گذاشتن توش هم با سیمان پر کردن و فکر میکنم میلگرد هم گذاشتن، یعنی از وسط میلگرد گذاری شده. اینه برای توریسم خرج کردن، این شکلی میشه. اینم چشمه آبه، نمیدونم چجوری کار میکنه. چجوری کار میکنه؟
او میشه خوردن آف کن. ما که از دیدن تصاویر هوایی خیلی به وجد اومده بودیم و اون منطقه زیبا در کنار رودخانه تالیامنتو بین اون کوههای آلپ رو دیده بودیم، خیلی دل بستیم به سفر فردا. مخصوصا اینکه دوچرخه سواری امروز رو از دست داده بودیم، میتونست یک جبرانی باشه برای روز قبلش، ولی خیلی طول نکشید. در هتل خانم هتل داره دیدیم و بعد از یه خوشوبش کوتاه براش از سفرمون و از برنامه‌مون و از اینکه فردا قراره به اودینه بریم بعد از سفر 50 کیلومتری گفتیم. یه لحظه قیافش تو هم رفت و بهم گفت از هوای فردا خبر داری؟ این قیف سه اسکوپیه کفشامون کلا خیسه، شلوارمون خیسه. اتاقا رو گرفتیم، الانم اومدم زنجیر رو تمیز کنم. گفتم یه مقدار نشون بدم ببینم شاید شما جور دیگه تمیز میکنین. زنجیره یه مقدار تمیزتر به نظر میرسه. حالا همین شرایط قبلی بهتره. حالا روغن کاریش میکنیم. برای روغن کاری هم هر کدوم از این مفصلا یک قطره ریز میگیره که تنها فاصله، ببینید مفصل 3 قسمت تشکیل شده. یه دونه مفصل اصلیه، یه دونه پوشششه که رینگی که بیرون میبینین و جزء بعدی هم این دوتا قطعه که وصل میکنن دوتا تیکه رو به هم دیگه. بین این رینگ و داخلش باید روغن کاری. خب این بسته روغنیه که من همیشه همراهمه، یعنی پرش میکنم و دوباره استفاده میکنم. یه حدود 4-5 میله، بعد 4-5 میله بیشتر، 10-20 میله برای یه مسافت کوتاه کافیه. برای هر کدوم از اینا یه قطره روغن. خب بعد اینکه روغن کاری کردیم میزنین یه ذره بمونه، تو چند تا چرخ میزنین. بعدش میرسیم به دستمال کشیدن زنجیر تر. دستمال به این روز در اومد، تمیزش میکنیم و یه مقدار از آتشکالش هم الان میاد بیرون اتوماتیک. اینجوری هم روغن ذخیره میکنین، زیاد مصرف نمیکنین، همین که زنجیرتون همیشه تمیز میمونه. از اون چیزی که بود خیلی تمیزتره.